سلام و وقتتان بخیر، خوش آمدید به برنامه کاکتوس. امیدوار هستم که جور و صحتمند و سلامت باشید. من مختار لشکری هستم، در برنامه کاکتوس میزبان شما هستم. چه برنامه است برنامه امروز؟ چه مهمانی است مهمان امروز؟ مهمانی که سالها شما مردم افغانستان، هر نسلی که باشید، نسل نمیدانم دهه 50، دهه 60، دهه 70، 80، 90، 1400، هر دهه‌ای که هستید با او خاطره دارید. صدای او صدای ماندگار موسیقی محلی افغانستان است. از چه روزهای خوبی برای مردم خواند، اما بالاخره دست تقدیر و راکت‌های کابل او و خانواده‌اش را مهاجر ساخت. خانم ها و آقایان، من بیشتر از این نمی‌خوام صحبت کنم، او را هم نمی‌خوام معرفی کنم. این شما و این آهنگی که مهمان برنامه کاکتوس از طریق برنامه کاکتوس تقدیم شما هموطنان عزیز کرده تا که با آهنگش برنامه امروز را آغاز کنیم. خانم ها و آقایان، مهمان امروز کاکتوس هنرمند خوب محلی خان افغانستان، فیض کارزی است. جناب کارزی، چند سال پیش از افغانستان خارج شدید؟ یادتان هست سال چند بود که افغانستان را ترک کردید و دست فامیل گرفته و برامدید؟ جا که داشتم امی آسیل ازیر کندم، نوک شگیره کردم، اما تا کش کردم در سر خود ریشم رسیده در مدتر. یادتان میاد که برای اولین بار چی وقت فامیدید خودتان که صدایتان خوبیش است؟ یواز ما کشیدم هر نرم در شتل کردم یا از طرف یکی دیگه سعی کردم ای آنگه خانه و آواز ما کشیدم خاندن یاد نداری دکترم میگم خیر امیر باز بخوام همی جان فرار گرفتم کل آورم گاهی شده که بسیار دلتنگ شده باشید، دلتان سیر شده باشه، گفته باشید نه به خدا دمی یک جره آوید بند به قرغه نمیتوم، دمی یک شب او سرد پغمان نمیتوم، دلم میشه پس برون سینا. سوگن یاد میکنم که اگر من امروز بفهمم که در افغانستان من زندگی میداشتم باشم، زندگی بخور نمیر میداشتم باشم، من نمیر قسم پرده که من میرم پس به افغانستان. این از متعید دلم با خدا از این قلب افغار خود دارم. سلام و وقت بخیر خدمت یکی از محبوب ترین، یکی از ماندگار ترین و یکی از زیباترین و گرم ترین صداهای سالیان سال موسیقی افغانستان. خدمت کسی که کمتر کسی در افغانستان باشه، از افغانستان باشه و صدای شما را نشنیده باشه و با صدای شما خاطره نداشته باشه. آقای فیض کارزی، از اینکه امروز مهمان برنامه کاکتوس شدید، این افتخار را به ما بخشیدید و با بیننده های ما قرار است یک ساعت صحبت کنید، سپاسگزار هستم و خدمت شما سلام عرض میکنم. قربانتان لشکری صاحب شیرین، زنده باشین. یک دنیا تشکر که از ما یاد کردین، یک دنیا ممنون. ما هم البته از طریق برنامه زیبای کاکتوس شما خدمت تمام بیننده های عزیزی که دمی وقت ما رو میبینن سلام های گرم خدا خدمت همه هموطنان عزیز خود تقدیم میکنم. خدا کنه همشان دارای صحت کامل باشن با تمام خانواده های خود. زنده باشه جناب کارزی. سالیان سال است که کسی از شما آنچنانی که باید و شاید خبری نداره. سالیان سال است که مردم افغانستان در درون افغانستان بسیار چشم برا بودن سب پیش از آمدن طالبا. کمی کارزی سب کجاست؟ چی وقت میای سب؟ چی وقت از نزدیک ببینیم؟ چی وقت یک میله پغمان بریم سب؟ چی وقت یک موسیقی محلی بشنویم سب؟ اما نامدید، خبر نگرفتید یا خبرتان را نگرفتن. ما میخوایم در این برنامه به اندازه چندین و چند سال با شما قصه کنم. جناب کارزی سب، کجا هستید؟ چی میکنید؟ زندگی چطور میگذره؟ والا سوال بسیار خوب میکنه صاحب، قربان و محبت. ما با یک شهر که تقریبا شهر بزرگ سویدن است، البته
در سویدن زندگی میکنیم که شهر از پایتخت تقریبا 80 کیلومتر فاصله داره. ما در این شهر به نامش اپسالا میگن شهر. در این شهر اپسالا زندگی میکنیم و همراه خانواده و فامیل بسر میبریم زندگی خدا. زندگی مهاجرت هست. والا راست. بسیار. جناب کارزی، چند سال پیش از افغانستان خارج شدید؟ یادتان هست سال چند بود که افغانستان را ترک کردید و دست فامیل گرفته و برآمدید؟ والاش کردی صاحب، اما جنگایی که شروع شد، جنگای تنظیمی که از او تفاوت و راکت بازی نمی گفا بود، دانمو زمان ما فامیل اولادار اینا رو گرفته طرف پاکستان البته مهاجر شده واسه که قصه مهاجرت من بسیار دور دراز است. گنجایش از این داره که من قصه کنم نداره؟ بله بفرمایید سب، گنجایش داره. چرا نه، ما آمدیم که امروز قصه شما رو بشنویم سب، بفرمایید. آه والا جنگ بسیار شدید به تابع شد. خدا مادره که من غریق رحمت بساده با جمله گذاره نموجی یک کس همسایی بود، دیگر گپ خونه بود، یک رادیو اونا داشتن که بی بی سی را می گرفتن. ما کلوم با می رفتن با مو رادیو پناه می بردیم که بی بی سی چی گفت. می شدیم گوش می کردیم، گوش می پس خانه می آمدم، خدا مادره کرد کلشان می خیز در جای خود می شدن. باشیم رادیو چی گفت؟ گفت که گفتم رادیو می گفت که هر جای بمبار کردیم خانه که ما می شدیم عبدالواحد نام داشت که اولی عبدالواحد رو بمبارد نکنه. ما می گفت آه والا می گفت بچه تو غیر من آزار می تی قربان چمسه که چقدر راکت می گفت همسایه هم مرد و مرد و مرد. خب ناگزیر لشکری صاحب عزیز بر آمدیم و بچه ماما و بچه همه و بیادر فامیل یک موتر رو در بس گرفتیم که بریم. خب ریش هم مانده صاحب اگلیش ماما قدر درا شده و حالا چی رقم از این پاتکا تیر شدم، از سرویبی چی رقم تیر شدم. خب خلاصه دیگه یک دانه جاکه داشتم، همی آسیل از این کندم، نوک شگیره کردم، اما تا کش کردم در سر خود ریش هم رسیده در مویتر. خب دل دیگه تو میل از بحر کنی مادره که ما کردیم، ما از رفتیم در قسمت در سرویبی رفتیم، یک پاتک من رو پایان کردن، یک آینک بالا بالا شد تو سکتر دخترم هم در بغلم گرفتیم. می ترسیم مادرم را دیدم که رنگش بیخی بید امی زرچوبه و زرچ شده طرف من میبینه که حالا گیر بشناسه که پایینش میکنن و خدا گفانندش. خب از یام تیر شدیم، خلاصه در ولایت ننگرها رسیدیم، در این موتر در یک سرای استاد کردن و این بچه مامایم و بیادرم یا گفتن بری خواهی غذا مزا بریم که مادرمشان اینا کلگی گشنستم. خب خلاصه رفتیم، گفتم ما میرم ما دقا بردیم دیگه در رستوران که رفتیم لشکر صاحب عزیز خویا یکوان چیز گرفتن، یک نفر سنو من خیلی سعی کرد سر ما دیدیم که از او را در پرد آمد پیش ما گفت اجازه است من یک چیز بگویم. بفرماییم گفتم خودت آقای کاریزی نیستی؟ گفتم ای بیادر کماش که من میبودم و آدم خدا در امریکا در خدا رو در کجا مکه خوشبخت میبودم و مرا خوشبخت میبودم و در اینجا چی میکردم؟ ای سرم بسه گفتم چندین جای دیگه من رو میشتباره کردن. گفت خب برو خیر است، خودت هم زنده باشی اما هم زنده باشه. حالا که رفتم در اونجا در موتر کشته ما رو اونجا خونه ای برست درست بینی رقم مجبور شدیم رفتم سر قصه خوزی ها دراز است پاکستان مجبور شدیم سر. جناب کارزی این قصه ای که داستانی که شما تعریف کردید، خروجتان از کابل و رسیدنتان تا پاکستان، چقدر شبیه هست به قصه همین 3 سال پیش، نزدیک به 3 سال پیش بسیاری از هنرمندان دیگر افغانستان، و چقدر افسوس که تاریخ هر بار برای مردم افغانستان در حال تکرار شدن است که در او جغرافیا زندگی میکنن. من میخوایم یک قصه بسیار مشابه قصه شما را کنم. بفرمایید. شما که قصه می کردید، من رفتم به همون شب و روزهایی که من از کابل بیرون شدم، دقیقا نزدیک به وضعیت خروج شما من از کابل همونطور
موهای سر خود تراشیدم، عینک به چشم زدم، با یک لباس محلی مجبور شدم که به همین شکل تا پاکستان خود برسانم، چون وضعیت میدان هوایی کابل هم شدیداً بر هم ریخته بود و حمله انتحاری که شد و تعدادی از هموطنان اونجا کشته شدن. خداوند غریق رحمت جان کن. یک کسی در مرز پاکستان، ما که پیاده میخواستیم وارد پاکستان شویم، در این صف استاد بودیم سب، من دیگه با لباس بسیار مبدل که کسی نشناسه و پر از امو عسکرا و جنگجوهای طالبا بود مرز، یک کسی در این صف برای من گفت که وطندار یک گپ بزنم. من گفتم که بگو. گفت همین خودت لشکری نیستی؟ من گفتم که نه برادر، از برای خودت. اول گفتم کی را میگی؟ کدام لشکری؟ گفت مختار لشکری کاکتوس. ما گفتم یک چند دو زدم لشکری را. گفتم امو را میگی؟ امو که کدت امی مردم مصاحبه میکرد، امو چطور شده؟ نه گفتم من او نیستم. گفت دو نزن لشکری صاحب، خدا تو را جور نگاه کنه، بخیر کل ما از همینجا تیر شویم. مقصد من شناختمت پیش خودم است. باور کنید کارزی صاحب که تا که ما از همین صف گذشتیم، من هم فکرم به خودم بود، هم فکرم به اولادایم بود و هم فکرم به زمین آدم بود که آلمی هم به خیر تیر شد و ایره کسی نگیره، که اگر ایره بگیره باز میگه اون لشکری مونوس امور هم بگیرید. خیلی نه باور کنیم، من اموخه که به خود دعا میکردم، به این دعا میکردم که خدا ایرم به خیر زمین برد، از خود که غم از او رو میخوردم که امی هم به خیر تیر شد. و این خاطرات مشترک ما افغانستانی هاست که چقدر هر بار تکرار میشه، چقدر هر بار امو انسان هایی که در اون جغرافیا زندگی میکنن، چقدر هر بار مجبور میشن که وطن، کاشانه، آشیانه، خانه خود را ترک کنن برای اینکه زنده بمانند، ترک کنن برای اینکه حفظ جان کرده باشند که خداوند گفته فرض است، ترک کنن خانه خود را برای اینکه کسی به آنها آسیب نرسانه. کسانی که به هیچ قاعده و قانون حکومتداری و حتی اسیرداری هم پایبند نیستن. به هر صورت جناب کارزی، امروز شما در پاکستان در سویدن زندگی میکنید، سفر طولانی تان از افغانستان تا چی؟ من میخوایم بگویم که یک بار دیگر برگردیم به گذشته، به همه شب و روزهایی که شما افغانستان را ترک کردید. میتونید از اون زندگی اون روزهایتان کمی برای ما بگویید؟ قبل از شروع شدن جنگهای تنظیمی برای ما قصه کنید که زندگیتان در کابل چطور بود؟ در اوج شهرت هم بودید، همه مردم افغانستان هم شما را میشناختن، ترانه هایتان گل کرده بود به قول معروف و مردم افغانستان احترام زیادی برتان داشتن. از حال و هوای او زمان کابل برای ما بگویید، از او دوستی ها، رفاقت ها، کارهای هنری، شهرت، محبوبیت، مردمی بودن، در میان مردم بودن کمی برای ما قصه کنید جناب کارزی بزرگ. محبت کرده صاحب زنده باشن. از او زمان هایی که لشکری صاحب ما با اوجا بودم، راستن ممی چهار دوباره کابل همه تا آتش بود. چهار دوباره شد جنگ بود، اگر چهار طرف جنگ بود. در وقت دکتر صاحب نجیب، خدا غریق رحمت بسازش، در اون وقت ما بودم، یعنی چهار دوباره کابل آتش بود، برنامه مردم بود، میرفتم بسیار مردم راستی بسیار دوست داشتن مرا، بسیار عزت میکردن، قدر میکردن، برنامه خود مردم میگرفت با امید از این لشکری سه وزیز که آرامی میشه، امروز آرامی میشه، فردا آرامی میشه، پس فردا آرامی میشه، با امید از نمی کم تا بسیار وقت تمام لشکری سه نبر آمدم از چیز، از کابل، تا که مجبور نشد منومت یک روز نامد، منومت یک راکت وزی که ما را مجبور ساخت، ناگزیر خانواده را گرفته رفتیم مسافرت. خوب بود، بسیار یک وقت خوب بود. یک تصویرتان، یک تصویر، یک ویدیوی شما هست جناب کارزی که در فکر میکنم بند قرغه است یا دره پغمان است، که با یک تعداد زیادی از هنرمندای دیگه افغانستان نشستید، از طریق تلویزیون ملی او زمان به خیال مو برنامه نشر شده بود که کدام میله نوروزی است یا میله ایدی است، جشن است، موسیقی سرود است و ششتید و میخوانید و قصه است و شما اتفاقا پشت هرمونیه ششتید و یک آهنگ میخوانید. از اون روز یادتان هست؟ اون روز به یاد دارید؟ کدام روز بود؟ آه بخیاب، مثل امروز باره یادم هست لشکری صاحب عزیز که ما را محمد رادیو تلویزیون ملی بود تو وقت، تلویزیون ملی، اما نرمنده را جمع گفتید در بند قرغه یک برنامه خوب است، باید برنامه را بگیریم. اما جمع شدیم، همون جا رفتیم، محترم غوز المایم گویندگی میکرد همراه نه کی بود دیگه شادم هست که
خانم خب گویندگی میکنه، یادم از بسیار خوب برنامه خوب میگرفتن. آهسته آهسته امو هم از من رواز شرایط زیق شده روز بروز که بله. جناب کارزی، او زمان در میان محلی خانان افغانستان کی سرآمد بود، کی خوبتر بود، کی بهتر بود؟ اما رقیب خودتان کی بود؟ اما کسی که شما میگفتید والا اینی آدم هم امروز دهی میل است از یمی کده خوما خوبش بخوانم که مردم میرم بسیار خوش دارن زد. والا آچه خوب سوال خوب کردید صاحب، چه قدر بود یک سوال که شما این سوال از ما کردید. والا رقابت تو خشین کرده اید که همشان نداشتم، چون که بزرگوارا بودن همیشه کردشان میشتم میخوندم، اونا سن سالشان از ما کده بالاتر بود، وارا احترام داشتم. و کسایی که ما دیگه تو یادم هست که همه استاد امانی میخوندو وقت از ما کده پیشتر از ما کده میخوندو میشنیدو. ما باز از سودی میامد که ما باید ما بخوانم، چرا نخوانم، چرا همتو نخوانم، چرا ازی که خوبتر نخوانم که مردم را دوست داشته باشه. اونمو مگر رقابت سالم داشتم، احترامش تا به حال را دارم، اون وقت هم داشتم احترامش. باز امیر که شروع کرده و آهسته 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 تا یک زمان را که یک قصه دیگر را براتون بکنم که یک دوستم از یادشان بخیر رحیمی سر باقی جان رحیمی میگنش، زیادتر من را همو بزرگ مرد کمک کرد، بسیار مرا در عرصه هنر ما مختار عزیز همو بسیار کمک کرد مرا که برای ما وقت گرفت در اون زمانی که هیچ شهرت نکشیده بودم، شهرت نبود، کم بیش در عسکری ها مرا شامل که دمی لباس که در بدن هم است همو تو عسکری میرستم پس میامدم خانه. مرا گفت که یک برنامه برات میگرند، یک برنامه که بیرون گفتم والا سخت است، مشکل است، میترسیدم زیاد. خود چه دقیقه مردم خود گو بیا نه ترس ما رو دل میداد ویره نگو صاحب که یک برنامه است از آجی صاحب همانگ در آزمونگاه ذهن یادتان میره. واو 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 بسیار بسیار یادش بخیر یادش بخیر یادش بخیر آسف در آزمونگاه ذهن گفتن که چیز زمیرهی میسایب گو بر تو ما وقت میگیرم. امو زمان آزمونگاه ذهن کارزی صاحب امو زمان در تالار بزرگ تلویزیون ملی میشد دیگه می برنامه آزمونگاه ذهن، درست است؟ نه صاحب در چیز میشه در طرف تپه نادرخان چی میگه؟ در تپه نادرخان کابل ننداری واری یک جایی که در اون طرف کابل ننداری در کابل ننداری میشه در اونجا میگرفتن و رایی میشه مرا گفت من تو را میبرم هیچ امکان نیست، من دیگه میترسم نمیرم. شب در خانه ما آمد یک چند آهنگر رو کل چکرم، من تمرین گپا کرد و در تلویزیون هم زنگ زدتون یک دسترسی داشت گفت که شما چند پنج شش نفر رو نرمن شما تهیه کنید. خلاصه لشکری صاحب آمدید دمو کابل انداری آمدید که حاجی صاحب همه هنگ یک اتاق صدای سوازایشان یک سر میکنن و چند نفر هستن دیگه تالان هم همیشه وقت لشکری صاحب به 2000 نفر طلاب بله کم نهی ای غال مغال سر صدا رشین دیم شریف وردک بیاد دانه است؟ بله سب بله سب بله سب اون اطرافی میکرد اون بیادم است. رفتیم آجی صاحب کدام کس اول داد که دروازه را زد گفت دروازه شنباز بود آجی صاحب یک کس دوگام آمده میخوانه خدا غریق رحمت کرشم خدا بالا کرد گفت کی هسته که میخوانه گفت ولا نیفن خب بنا فیض محمد فیض محمد میگنش گو برو بانش که یک دو تا بخانه گم شو بر آمد که عدوز تا جایی روز نداره دیگر کار ندارن بیقه مایو سره می رفتی که من سعی کس تونه من و نگه خیر است خیر است من آمد گفته می ره رو وقت چند خوش آقا خیر است من دیگه دلم هست که از نمی جا بگرزم برو بخانه آقا خدا خب خلاصه من گفت برم اینه وقت بتی اولی سوال های زینی و گپا کل خلاص شدن من را وقت دادم رفتم ولی سر تیش رفتم لب دانم خوش که شده علاش کردی سایی گفتی هم هم نیست که من بخورم چون که نم میرم دیگه نه این مردم ها دیدیم که این پایین دیدیم و سالون و بالا رو دیدیم که قنفر ششتک که قنفر دام رو خود من نهیدیم چی بگویم اینجا خوی گفتم خدا تو کمک کنی من یک آهنگ خواندم یک کم تشویق کردم
دیگه که تشویق نکنن. دیگه گفت کنه فایز فرضی خوب تاکل زوان و پشتو گفت کنه می هنرمند نو است جوان است. یا گفت من دیگه آگه خوانم دیگه را کنم که بسیار چه چه کردن. دیگه شا خوانم یک وقت میبینی که کلی که ساده شده همی جانپرا را گرفته همی کل آور همی تو تاو هیچ آدم نمیره. او بود مختار جان یگان است که سالون اید من مثل ماشرف شده این سالون. این چیز میگه که شریف آوردک میگه که دیگه اون ارمند هم از همه هنگ سایی هم در سران شد و پشتو میگه نه نه ما هم کاری زیر هم نیدونم میفهمی سر دوازده آهنگ سر ما خواند. این دو آهنگ ببینید دوازده آهنگ این رفیق ما بر از گفت که این روش کنه شما سانسور نکنی و این نشر کنی. این خود سر جایش باشه سایی که من خانه رفتم و شوای دوشنبه نشر میشه دید. این را شب نشر کردن صبح میخوزیم سنیم عسکری میره لباس ها در جانم از دیم خانه که بر آمده دیم در شهر کنه میشتیم او دو کانده او را میگه چی؟ او نه او را میگه او را تو خال مقال است تا می سرک عمومی که بر آمده اونجا که بوتای ما پاک میکردم میلی بس استاده می کلکنای میلی بس آغاز کردن می زنبورا که از خانه خود ما برای همه ده یک شب ده یک شب شما کارزی سر ده یک شب رای صد ساله را رفتید سه و یک به یک به اوج شهرت رسیدید. محبت کرده صاحب حال بالا سعی میکنم لشکری صاحب این مردم اگه دیدم من بوتا روی مدب دارم پس خانه رفتم من نرفتم. اولا مادرم گفت بچه هم چرا اومدی چی گفت پس گفتم مادر تو یک کار شده که من چه میچه رخم چه کاش که کار نمیشد یه من رفتن هم میتونم کرد بزرگ زن مرد دوکاندار هر کسی که میبینه هر کسی که میبینه امی سر صدایش است که اون فلانی اون فلانی اون از اون وقت لشکری صاحب عزیز اما کارزی صاحب یادتان میاد که کدام آهنگتان کدام ترانه فیض کارزی هم تو دبین مردم گل من یک آهنگتان یادم میاد باز من در ادامه برنامه برتان میگم که من کدامش بسیار خوشم میاد همین 100 دفعه هم که بشنوم میگم منوز کم از یک دفعه دیگه هم بشنوم مگم خودتان کدام ترانه تان را بسیار تاثیرگذار میدانید در رسیدن به شهرتتان به شهرت امروزی و دیروزی تان؟ مختار جان عزیز آهنگار خلاصم آهنگای کلش نظر به نظر بیننده هاست که اونا چی نظر میتن و نظر خودم البته اما یک آهنگی را که هر جایی که میبینیم که تا به حال را میرم اموره بر سر کوی وفایت منزل من نرود عشق تو هرگز از دل من امیر زیادتر بر ما چیز میکنن تا به حال را فرمایش میتن که امبور اگه بخونی با یاد سابقا اینمی ترانه تان سب اینمی را آدم هزار بار که بشنوه کم از کارزی سبیر مردم گناه ندارن که میگن که ایره بخانده بوری به خاطر که بسیار هم بر او زمان یک آهنگ و یک ترانه متفاوت بود و هم امروز هر کسی که از نسل امروز میشنوه ناخودآگاه بس روزهای خوب افغانستان میبره ای ترانه شما ماره به روزهای بسیار خوب کابل میبره ماره و یادش به خیر کارزی سه به هر صورت جناب کارزی من یک سوال دارم یادتان میاد که بر اولین بار چی وقت فهمیدید خودتان که صدایتان خوبیش است اینی اگر میخوانید باز مردم خوش میکنن میبینن خودتان برای اولین بار کی براتان گفت که به قول خودتان فیض محمد بسیار خوبش میخوانی صدایت بسیار خوبش است بخوان سه بخوان که خوب است از کار زمیر آمده کار زمیر بچم تشریف برده نبرد بله سب کار زمیر سب بله سب آتنایی عبده شدم وقت گرفتم خودم قبل از این که ما بخوانم گفتن که در رادیو و تلویزیون وقت هر کس که به امتحان بده امتحان آواز بده کامیاب شد و مقصد او را واسطه که او را واسطه که خب مقصد به یک رقم خود را چون که شوق بود رساندیم خود رفتم که اینجا بزرگوارا کلی استاد استاد محمد عمر استاد هاشم هست تمام استاد هاشته امتحان میگیرن خب دوم نوبت ما در اندم اتاق یگر می آمده کسی یک کس تبله می نوازه هر کس که می خوانه خوب به ترمونه رو یاد گرفته بودم مقدار شوقم بود رفتم به یک آهنگ که تمرین داشتم و میشه وقت فرمان صفت رقص کنان گرد و ورد گردم فرمان سرد گردم بله
میره خوب تمرین کردم، اینجا رفتم یوازم ها کشیدم، هر میرم تک شکل کردم یا از طرف یکی دیگه سعی کرد ای آنگ یک خانه و آواز ما کشیدم ای دیگه اما تو چیز کردم بخوان بچه بخوان خانده میرم خانده میرم امی دفتر از یاد نفر همه تو پر شد یکی درای دیگه درای دیگه درای که آوازم بیرون میره ای کی هستی؟ از کجا هستی بچه؟ چپ کردیم گفت دیگه خواندن یاد نداری؟ گفتن میره گفت خیر امیر باز بخوان و از اونجا شروع شد اون وقت من اون وقت فهمیده که والا من خوانده میتونم آوازم اون وقت خوشم آمد آوازم جناب کارزی ببینید ما از شروع کارهای هنریتان گفتیم که فرمودید، از اوج شهرت و محبوبیتتان گفتیم که فرمودید، از بیرون شدنتان از افغانستان گفتیم که فرمودید. اناری بیاید صادقانه با مردم یک دوره دیگه ای از زندگیتان را قصه کنید که شاید کمتر کسی شنیده باشه، شاید حتی برای نزدیکترین اعضای خانواده تان هم تا هنوز نگفته باشید، اما امروز بیاید بر مردم بگویید. از وطن بیرون شدید و مهاجر شدید و رفتید پاکستان و بالاخره کوی و منزل را پشت سر گذاشتید تا امروز در سویدن است. در طول این چند دهه، در طول این چند سال جناب کارزی، گاهی شده که بسیار دلتنگ شده باشید، بسیار خلقتان تنگ شده باشه، بسیار دوست داشته باشید که برگردید به افغانستان، بسیار خوش داشته باشید که برید بین همو مردم، از همین غربت، از همین نشناخته شدن، از همین ناشنا بودن، از همین مردم، از همین فرهنگ، از همین آب و هوای خوب، از همین امنیت، از همین هر چیز، از همین اروپا دلتان سیر شده باشه، گفته باشید نه به خدا دمی یک جرعه اوید بند به قرغه نمیتوم، دمی یک شب اوه سرد پغمان نمیتوم، دلم میشه پس بروم سیب. والا شکر سیب خودت جناب خودتان رو مسافرت کردین، یک زمان کم کسی رو تیر کردین، میبینی خودتان از دل ما میایین. یک تعداد هست که ما شنیدیم به گوش خود که یکان کس که از دل پردرد خود میگه، باز بسیاری کس ها انتقاد نه بابا دروغ میگه ولی اگه آرامی هم شبه که بیای دروغ میگن، بسیاری گپا رو به گوش خود ما شنفتیم و ما اینه میره راستی از صدق دل از قلب خود کمت از ما سوال کردی، ما ولی خدا خوب بالای سر ما حاضر حضور است که سوگن یاد میکنم که اگر ما امروز بفهمیم که در افغانستان ما زندگی میداشتم باشم، زندگی بخور نمیر میداشتم باشم، من میره قسم خوردم که من میرم پس به افغانستان، دو خاکی که ما بزرگ شدیم، دو خاکی که تولد شدیم، دو خاکی که پدرم است، دو خاکی که مادرم است، نیاکانم است، دو خاک بسیار شیرین است. لشکری صاحب شیرین بسیار وطن شیرین است، خودتان میفهمید و خدا ما میفهمیم. این از متعه دلم با خدا از علم قلب افگار خود برد گفتم. نه ما به ایشی شکاری به خدا ساخته ناگزیر گرفتیم، مجبور شدیم گرفتیم. من قصه خدا براتان کردم، با شوق اینجا نامدیم و اونجا یک لغمه تر خشک میفت، اونجا آرام بودم مختار جان، از سویدن کردم اونجا بسیار آرام بودم، هر چیز داشتم، غذای میرسید، نان میرسید، چاورت، یکی که وطن داشتم، هر چیز داشتم، وطن داشتم. اینجا هیچ گپی نیست. با خدا اینم اینجا موسیقی کردم، همسایه ما روز اول که آمده بود و چهار طرف همسایه و برای برد که تو چه روز سر سلام میکنی اینجا خواهد تو رسد تو رسد. گفتم در اونجا شما گفتم که نمیفهمید که در افغانستان اگر من میخوانم به هزارها نفر میامد در سرای باما و دیوالا میشتن تا صبح چهار صبح باش که آواز خان برای ما میخوانه آواز زیر بشنیم. گفتم ما از گشنگی اون آمدیم و از جنگ برختیم آمدیم، ناگزیر شدیم، ما را اذیت آزار نکنه. وطن و خدا هم دیگر چیز است، لشکری صاحب شدیم. بله خدا خداوند کاریزی صاحب. من قبل از اینم گفتم در شروع برنامه، در صحبتهایتان گفتم که این که هر بار یک تاریخ سیاه برای مردم افغانستان تکرار میشه، من فکر میکنم هیچ کسی نمیتونه هیچ زمان این تاریخ رو به پایان برسونه جز خود مردم افغانستان، اراده خود مردم افغانستان. خدای یک انسان امریکایی
با خدای یک انسان افغان هر دو یک خداست. هر دو توسط یک خداوند خلق شدند. خدای یک آلمانی با خدای یک کاپیسایی یکیست. خدای یک سویدنی با خدای یک پروانی یکیست. خدای یک ایتالیایی با خدای یک خوستی یکیست. اما اندیشه، فکر، دید و مبارزه طلبیشان متفاوت است. من نمیدانم چرا ما هر راه موفقیت، هر راه آسایش، هر راه نزدیک شدن به خدا را در تاریخ افغانستان با کشتن و خونریزی و ویرانی و چور و چپاول میخواییم طی کنیم، در حالی که راه های بسیار انسانی تر، راه های بسیار اسلامی تر، راه های بسیار وجدانی تر دیگر در این جهان هست که نمونه های بارزش ما میتونیم ببینیم و نیازی نباشه که هر بار وطن ما خراب شود و مردم ما آواره شود، هنرمندان ما مهاجر شود و مردم ما در آبها غرق شوند برای اینکه به دست دژخیمان زمان کشته نشند. و این یک روزی باید به پایان برسه و او فقط و فقط نیاز به اراده مردم افغانستان داره. اما تو که دکتر نجیب الله در سخنرانی های خود میگفت که او مردم چرا 4 تا عرب آمده و کوههایتان را گرفته از او بالا سرتان راکت میزنه و شما میرید و پشت سرشان نماز میخوانید. من فکر میکنم اما قصه امروز دوباره در به یک نوع دیگه در حال تکرار شدن است. ما مردم قدر او را ندانستیم و ما مردم فکر میکنم باید یک نقطه بگذاریم و بگوییم اراده مبارزه امروز در برابر هر نوع ظلم و جوری را داریم، اما نه با کشتن، نه با خونریزی، نه با قتل عام کردن. به خدا قسم که کشتن عمو طالب هم روا نیست. به خدا قسم که کشتن عسکر جبهه مقاومت روا نیست. به خدا قسم که کشتن مردم افغانستان روا نیست. کشتن مردم افغانستانی که سال کشته شدند، زنده ایشان هم مرده است در روی خاک، در روی جغرافیا. من فکر میکنم یک روزی باید همه چیز به پایان برسه. جناب کارزی، بیایید که یک کمی راجع به هنر صحبت کنیم، یک کمی راجع به موسیقی صحبت کنیم. من می‌خواستم این سوال را بعد از اینکه نام غوث ظلمه‌ای را گرفتید بپرسم اما نشد. اولی که غوث ظلمه‌ای را ما بگوییم، هر زمانی که نام استاد غوث ظلمه‌ای آمده در چندین برنامه من نشده که از او صحبت کنم. غوث ظلمه یک مجری، گرداننده و نطاق بزرگ تاریخ تلویزیون ها و رسانه های افغانستان است و احترام او برای همه گرداننده ها و مجریان افغانستان واجب است. غوث ظلمه بزرگوار پر از علم و آموزش بود اجراهای تلویزیونی او و ما گرداننده های امروز و جوان افغانستان از او بسیار یاد گرفتیم با دیدن برنامه های غوث ظلمه. اما شب و روزهایی که تلویزیون ملی برنامه می گرفت، جناب کارزی شما هم بودید، یادتان میاد که مشهورترین هنرمند افغانستان کی بود؟ نامی ترین و خوب ترین هنرمند افغانستان کی بود؟ کی بود که مردم افغانستان میگفتن الا فلانی آمد بریم کدش؟ او زمان عکس خانه میگرفتن به خاطر که موبایل های آیفون 15 پرو مکس نبود، اما امضا میگرفتن. سب چی میکردن؟ سب کی بود؟ اما هنرمند وقتی را بگویم ولز اما کسی که خودتان میفهمید بسیار مشهور بود. سب دو زمانه که ما بدیم، دو وقتی که ما میخواندم یا قبل از ما یا تقریبا قبل از شما جناب کارزی، که خودتان هم او را بسیار بسیار میپسندیدید. خب وقتایی که ما البته در مکه بودیم، مرحوم احمد زاهر بود، او خو ستاره شرق بود، او هیچ چیز الان گفتن نمیتونه. بعد از این هنرمندای دیگه برآمدن، هر کدامیشان با او سطح شهرت نداشتن دیگه، که تو یک شهرتی که همگی تو یک چیز شود و اتا خودستایی و گپا همون نشم. ما که باز وقت دیدم، ما در خود می دیدم که مردم چقدر مرا احترام میکرد، اتا چیز نشه به عذر مذرت البته که نه خودستایی نشه. یک سوال، من یک روز امرو یک هنرمند صحبت کردم، نامش نمی گیرم، آف در ریکارد صحبت کرده بودم، در برنامه نبود، پشت سر بود، گفت والا احمد ظاهر بسیار هنرمند خوب بود، بسیار مشهور و مردمی هم بود، بسیار مردم دوستش هم داشتن، اما اگر نمی مرد زورش به ظاهر و ویدا نمی رسید. خداوند ظاهر و ویدا رو بیامرزه. همو زمان می گفتن که اگر به طور مثال نشریه انیس اگر نیم صفحه راجع به احمد ظاهر می نوشت، باز یک صفحه راجع به ظاهر و ویدا می نوشت، و اگر در کنسرت احمد ظاهر 100 نفر می رفت، در کنسرت ظاهر و ویدا 200 نفر می رفت، ظاهر و ویدا میگفت در اون زمان به مراتب یک شهرت بسیار زیادتر نسبت به احمد ظاهر داشت. شما چی فکر میکنید جناب کارزی؟
قبلا هم خدمت شما عرض کردم که ما در طرف کاریزمی بودیم، متو گشت و گذار ما با شهر کابل گشت و گذار ما کم بود. بقدر در وقتایی که هم از ظاهر جان بود دیگه ویداس های بودن اونا و خب قبل از ما بودن. بله. دیگه اون بیاد من نیست کارو من کنم روشنی پرت و من این از قصایی که خودت شنیدی برای تو نرمندای که مصاحبتش برای خودتان قصه کردن ما عالم از زبان خودتان همی گفه شنیدم. بسیار خوب. بسیار خوب. جناب کارزی هم از هنرمندانی که حالا وارد عرصه موسیقی شدن، نام خدا یک تعداد زیادی از جوانان امروز وارد بازار موسیقی افغانستان شدن، یک تعدادشون بسیار خوب هم میخوانن و یک تعدادشون هنرمندان خوبی هم هستن که بسیار خود سر خود کار کردن تا خود برسانن به هنرمندان بزرگ موسیقی افغانستان مثل شما و مثل آقای احمد زاهر و مثل آقای هویدا و مثل آقای هماهنگ که شما نامش گرفتید. از میان هنرمندان جوان به صدای کدام یک شما علاقه دارید؟ فکر میکنید که اینی بسیار بسر و بلعی میخوانه، بسیار خوش استعداد است و بسیار انتخاب های خوب داره. هنرمندان خراسی کلشان دوست داریم. منال اگه یکی رو بگویی که تو دیگه خواهد بگویی من کلشان رو دوست دارم. نه کس خفه مادر... نمیشه جناب کارزی، کس خفه نمیشه. آه نه باید خفه نشن بخاطر ازی که آدم اگه حق بگویه. جمشید جان پرمانی زیادتر من آوازش خوشمه. جمشید بله. دیگه شرافه جانم خوب با رزوی شرافه جان نام خدا او بسیار استیج خوب داره. بسیار راستی با مو سر صدایی که میکنم با مو دست و پایی که مندازم و گپایی که میکنم بارای اولادی داره. اونه دیگه نرمندان نداره. دیگه جوانای دیگه هم هست نام خدا همشان خوب میخوانن کلشان. مگر همی ای دو نرمند زیادتر خوشم همه که میشنومشان همیشه وقت آنگاهشان میشنوم. از میان هنرمندان پاپ خان، خب یک هنرمندان محلی خان است مثل آقای پروانی و آقای شرافت پروانی و جمشید پروانی اینا، از میان هنرمندان دیگر کدامشان رو میپسندید؟ مثل هنرمندان خانوم مثل آریانا سعید هست، مثل غزال عنایت هست، غزل سادات هست و دیگر هنرمندان، کدامشان رو میپسندید جناب کارزی؟ و اگر قرار باشه واقعا امروز یکشان دوگانه بخوانید، به یکشان این افتخار رو بدید که با شما بخوانن، کدام شان انتخاب میکنید بر خواندن با شما؟ نه وارا خب ما کلش هم میپذیرم فهمیدی؟ کلشان خوب میخوانن، آوازخانهای خوب هستن دیگه امرایشان، چون که لشکری صاحب اگر امرای از اونا تو ما بخوانیم، چون کرجای ما فرق میکنه به حساب موسیقی. بله. اونا کرجایشان بالاست و از کرج بالا میخوانن، ما فرضاً ماست پنچه میگم از پنچه میخوانیم، اونو از کرج میخوانند. کرج هم برابر نیست. اگه از این سر و پایان ما بخوانیم باز پیش از ما دیگه بخیز باز پایین می آواز ما کار نمیتن دیگه. زیاد باشم به آوازخان ها راستی هم همش هم خوب میخوانه، آریانا جان ها خوب میخوانه. بسیار خوب. من امیدوار هستم که بالاخره یک روز حداقل در یک کنسرت به هر حال کنسرت مشترک من میگم بالاخره این افتخار داشته باشیم که یک آهنگ شما بخوانید، اگر یک جای نمیخوانید جدا بخوانید، یک آهنگ یک هنرمند خوب دیگر بخوانه که از نسل امروزی باشه، نمیدونم غزل سادات بخوانه، آریانای سعید بخوانه، از این هنرمندا شرافت پروانی بخوانه، یک کسی دیگه بخوانه که ما دو سه نسل موسیقی افغانستان را همزمان داشته باشیم. اما جناب کارزی، من آیسا مصاحبه را با شما به پایان میرسانم. یک ترانه بسیار زیبا آقای فیض کارزی به صورت زنده اجرا کرده و تقدیم برنامه کاکتوس و شما بیننده های عزیز کرده که در پایان این برنامه شما او ترانه را خواهید شنید و لذت خواهید برد و من امیدوار هستم که تا پایان ما را همراهی کنید. من آیسا میخوایم از شما خداحافظی کنم، فقط یک سوال میخوایم از شما بپرسم و بعد شما را به خداوند بزرگ بسپارم. جناب کارزی، طالبان جان. گفتن ما یک عفو عمومی اعلام کردیم، خواسته کسی را نمیکشیم اگر توبه کنن، کسی را نمیکشیم اگر کار بد نکنن،
کار بد منظورشان یکی از کارهای بد موسیقی است، به دلیلی که به معنی که آمدند آلات موسیقی را شکستاندند و هنرمندان را دواندند. حاضر هستید که توبه کنید، آلات موسیقی تان را بگذارید، دیگر یک هنرمند نباشید و عفو طالبان را بپذیرید و به وطن برگردید یا نه؟ والا سوال خوب کردی مختار جان عزیز. اگر اونا بخواین که با ما یک رشته کاری بتن، اقلا که ما یک عاشق باطه خود کده بتانیم، همی فامیل خود که ما احتیاج نشیم به کار دیگه. حال خود چون که یک کار هست که دیگه کار مال دست ما بر نمی آیا. اگر بر ما این کار بکنن دیگه ما دمی حضور خودت، حضور شنونده ها که میشنون میبینن، ما هزینه می آره بس میکنم، ما به وطن خود میرم که برم همونج زندگی خودم را بفهمم. مقصد که ما را عاشق با یک کار با دست ما بتن، یک فرزنده های ما باشد که کار بکنن، هیچ گپ نیست. ما همی کاریت نمی کنم، همونجا آرام زندگی خودم میکنم، وطن ماست، همونجا مردم ماست، چرا نه؟ مقصد این کار باشه، با دل و جان ما قبول دارم تا این کار. بسیار خوب. یک سوال دیگه هم همین لحظه یادم آمد پیش از خداحافظی. یک سبک، یک شیوه خواندن ترانه های شما منحصر به فرد خودتان است. ای اما تو ذاتن در وجودتان هست یا ای که خودتان این را ابداع کردید و محکم گرفتید و تا همین لحظه هم امرایتان هست و رها نکردید. سرعت کلمات شما در ترانه هاست که یکان تا میگن کاریزی سیب کار داره به خیالم کدام جای میره، بسیار تیت سیز میخونه که زود خلاص شد. ای سبک خودتان هست، درست هست؟ والا همی سبک هست لشکری سیب عزیز. مر قدر که تیستر شد مردم از ما کنه تقاضاش بالا کرد. متوجه هستیم؟ بله. یک تعداد نمیتر مزدل خود خیکار رو نکنیم، همی تشویق مردم هست که آدم در آسمان ها میکشه. اینه من به صراحت میگم، آنم تشویق عزیزا بود، تشویق مردم افغانستان، خوشی همشه نصیبشان باد. اونم تو یک گپ بود تگنی، من آهنگای نرم میخوانم، زیاد دوست دارم که غزل بخوانم، زیاد پرعرفی نشه که چون گنجایش برنامه کم است. دیگه در پاکستان ها که بودم چند وقت پیش استاد لال خان شاگردی کردم، خودم پسرهایم آهنگای چیز کلاسیک هم تمرین کردیم، راگای خوب یاد گرفتیم، غزل گپ ها خوناگذیر کردم مردم که گیر منده دیگه بود، اونم تو یک کارم شده دیگه. نه بسیار خوبه. و سوال پایانی جناب کارزی، هر دقیقه من میگم سوال پایانی، اما یک قدر هم صحبتی با جناب کارزی مزه‌دار هست که او رو ادامه بدید. قربانتان، بخیر باشی سب، قربانتان. جناب کارزی، از کارهای هنری چه خبر هاست؟ یک امیل عزت در استودیو، من پیش از اینکه برنامه رو شروع کنم، اینجا امرای معصد جان هستن، پرسیدن که کارزی صاحب آهنگای نو و ترانه‌های نو شان چی گپ هست؟ چرا کمتر میشنویم؟ چرا هفته یک دانه خواندن نمیخوانن؟ چرا ماهی یک دانه نمیخوانن؟ چرا زیاد زیاد نمیخوانن صاحب؟ که ما دمی ملک مهاجرت صداشون رو بشنویم، کیف کنیم صاحب. چرا سالی یک دفعه نمیخوانن؟ بفرمایید صاحب چرا نمیخوانید؟ کوشش میکنم من می مصاحبه خود گپای جناب و خود ما رو به وادار ساخت که باید تمرین خودم بکنم. یگان ما برات وعده میدم که ما یک دفعه خو باید بخونم. راستش دیگه کوشش میکنم، ما هم در طب تلاش شستم، یک تعداد عزیزان جمعه یاد میگیرن موسیقی رو برشان، جوان ها میاد برشان کمک میکنم. من نیست یک برادر، نه کدام استاد، ما استاد هم نیستم، استادی بسیار کلام بزرگ است، برشان درس میتونم موسیقی رو در پاری شیرم. یکان کلپ دیگه هم روی دست دارم که برای مردم عزیز افغانستان تقدیم کنم. بخیر بخیر. و کنسرت ها چه قرار است؟ کنسرت پیش روی هست جناب کارزی یا نه؟ اینا نوروز نزدیک است. بعض وقتا می باشد می خود سویدن، بعض وقت کنسرت ها را می گیرن در طرف لندن، و بعض وقتا باز امراشان چیز می کنم که همون لحظه که در مسافری هستن اینا هم خوش باشن، ما هم خوش باشم. ما هم اندازه که میرم فکرم دیگه میشه، دی خانه ششتنشم یک عالم چیز اینجا
میشون در یخ برف آمدیم سب که همه رو کوتاه برف در پیش روی خانه ماست. بله بله سویدن بله جز کشورهای سرد اروپا و روی زمین است. بسیار زیاد سپاسگزار از شما جناب کارزی، با آرزوی این که روزی از نزدیک در کنار یکدیگر در کابل در یک برنامه تلویزیونی دمی کنار شرشر آب دره بغمان نشسته باشیم، عینمت یک تشت توت هم باشه، یک چند تا دوغ پروانی هم پیش روی ما باشه، همه تو مرچ تازه ما بنش میده کرده باشن، یک تا شما بخونید یک سوال میکنم، یک تا شما بخونید یک سوال میکنم، چی کیف بده؟ با امید از همه روز ما آرزو داریم سب فرمانتان بخیر باشه. سبی گپا رو من میزنم یا آرزوها رو من میکنم و کسایی که حال در کابل چشتن حکومت میکنن بگه والله اگه بخوریش والله اگه تق کنی دیگه توت پروانه اگه در چشم ببین خدا خدا بزرگ است، دربار خدا کنان است، همیشه وقت با شما امید ما با دربار رب العالمین است، انشاءالله که یک روز میاد ما شما هم ببینیم و هم بشینیم انشاءالله. تشکر جناب کارزی از شما. سلام مرا به تمام اعضای خانواده، به تمام همکارانتان، به تمام وطندارای ما در سویدن برسانید. سب بگویید که مشتاق دیدار هستم، آل خدا اروپا هستم، انشاءالله یکان رو چکر ما شب بیاییم طرف سویدن شما را از نزدیک ملاقات کنیم. تشکر شما. هر وقت قدم بانی سر چه شما بانی قدم چرا نیم شالا کامد امام اول تا میگیریم اول نبری تیلیم اول بسیار خوب شد از محبتتان، از پذیرایی تان که ما را پذیرایی کردین، یک آنم تشکر همه خانواده طرف ما احترام کنید، خوش آرام باشید، همیشه موفق باشید. تشکر، بخیر باشید و خدا نگهدار جناب کارزی. خدا نگهدار شما دوستان عزیز. من شما خداحافظی میکنم. بعد از خداحافظی من شما میتونید یکی از ترانه هایی که جناب آقای کارزی تقدیم شما مردم عزیز افغانستان کردن از طریق برنامه کاکتوس را مشاهده کنید. سپاسگزار از اینکه تا این دم با ما همراه بودید. تشکر از اینکه جز خانواده کاکتوس هستید و برنامه خودتان را دنبال میکنید. با آرزوی موفقیت های بیشتر برای مردم سرزمینم افغانستان. تا دیداری دیگر، خدا نگهدار. گرچه دوری از برم اما با قلبم جای دوست، روز و شب فکر خیالم غرق در سودای توست، دوست تا پای جان دارم نمیدانی بدان، گوش جان من پر از نام تو آوای تو، ای گم شده ای دیده به سودای تو هستم، ای گم شده ای دیده به سودای تو هستم، حالا در شب و روز به تمنای تو هستم، حالا در شب و روز به تمنای تو هستم، ای گم شده ای دیده به سودای تو هستم، ای گم شده ای دیده به سودای تو هستم. دیوانه
ترین عاشق رسای تو هستم، دیوانه ترین عاشق رسای تو هستم، آن از شب و روز به تمنای تو هستم، آن از شب و روز به تمنای تو هستم، ای گم شده ای دیده به سودای تو هستم، ای گم شده ای دیده به سودای تو نداری تو به من مهر، در بزم خیالات تو در زمزمه شیر، نداری تو به من مهر، نداری تو به من مهر، در باغ و چمن بلبل شیدای تو هستم، در باغ و چمن بلبل شیدای تو هستم، آن از شب و روز به تمنای تو هستم، آن از شب و روز به تمنای تو هستم، ای گم شده ای دیده به سودای تو هستم، ای گم شده ای دیده به سودای تو هستم. چشم اگر حق بین باشد کور بودنش بهتر است، دوست اگر هم دل نباشد دور بودنش بهتر است، یار مرا دیدی بخانه بگو یار سلام میرسانه، آقا یار مرا
مرا دیدی به خانه بگو یار سلام میرسانه دعای من همین باشه شب و روز خداوند تو را بر من رسانه خداوند تو را بر من رسانه میروم که یادش کده قول و قرارش کده میروم که یادش کده قول و قرارش کده رای سفر دراز است چشم انتظارش کده رای سفر دراز است چشم انتظارش کده زندگی ویران نگشته دلم از دوری دیوان نگشته بیا که زندگی ویران نگشته دلم از دوری دیوان نگشته بیا که به تو در دل جای کس نیست دلم از زندگی بیگانه گشته دلم از زندگی بیگانه گشته میروم که یادش کدم قول و قرارش کدم میروم که یادش کدم قول و قرارش کدم رای سفر دراز است چشم انتظارش کدم رای سفر دراز است چشم انتظارش کدم چشم انتظارش کدم چشم انتظارش کدم